بعد از خیانت شوهر من نمیتوانم دیگر به خود بیایم. بعد از اونه که شوهرم زن دوم گرفت، زندگی برای من تمام شد. از جنگ و جنجال ها با شوهر خسته شدم. در یاد ندارم که کی من خودم رو خوشبخت حس کردم. من خودم رو همیشه از دیگران پست حس میکنم. با شوهرم عموما ساز نمیگیریم، ولی به او نفس کشی حتی برایم مشکل است. بعضن وقتا خودم رو داشته نمیتوانم و کودکانم رو میزنم یا جنگ میکنم، برای اون که زورم به دیگر اعضایان عائله که مرا ناراحت میکنند، مرا میرنجانند نمیرسد و به یگانه کسی که زوری من میرسد این فرزندای من است. این بود یک ذره از اون صحبتایی که من هر روز از زنها میشنوم. بانوی عزیز، اگر تو خودت رو در یکی از همین گپ‌های من شناختی، پس این کورسی که من آماده کردم برای توست. در این کورس 4 بلاک می شود. ما یک ماه هر هفته یک بلاکی، یک ماه ما با شما کار میکنیم. در اینجا ما با آسیب‌های روانی، اون تروماهای کودکی که در هر یکی ما هست کار میکنیم، با اون آسیب‌های روانی که ما در دوام زندگیمون میگیریم با اونها هم ما کار میکنیم. همچنین این کورس از دیگر کورس‌ها فرقیتش در آن است که در کورس من بخش سکسولوژی هم هست. من که خود روانشناس و سکسولوژ هستم، برای همین در 4 بلاکش این بخش سکسولوژی می شود که در اونجا ما میتونیم آزادانه صحبت کنیم. شما سوالهایتان رو میدید و بسیار معلومات های می شود که من این معلومات ها رو در شبکه‌های اجتماعی گذاشته نمیتوانم. به نزدیکی کورس ما شروع می شود. جایهای آخر ماندگی هستند، شتاب کن. این ویدیو بنویس کورس یا که بلیچکه من همه معلومات رو برای تو میفرستم. لایک و پادپیسکا رو فراموش نکن.